دوستان عزیز فیسبوکی من، ناناز پیرنیا هستم. امروز در رابطه با خطرات آنلاین روی مغزمون، روی سلامت روان و جسممون، چه برای بچه ها چه برای بزرگسالان، مطالب مهمی رو میگم. با ما باشین. شیدای عزیزم، روزت بخیر، دلم برات تنگ شده. با هم میریم روی برنامه، با من باشین. امیدوارم خوبین. سال نو داره نزدیک میشه و مطمئنم سال بهتری رو در پیش داریم. مواظب خودتون و خانواده باشین و میریم روی ار راجع به اوضای آنلاین با هم صحبت میکنیم. شنوندگان عزیز برنامه زندگی بهتر و دوستان عزیزی که از روی فیسبوک همیشه منو دنبال میکنین، دکتر ناناز پیرنیا هستم و به اتفاق فرشاد بلندیان، کارگردان اتاق فنی، به همه شما خوش آمد میگم. خوشحالم که این برنامه رو دوست دارین و دنبال میکنین و من سعی میکنم هر سه‌شنبه ساعت 2 تا 3 بعد از ظهر میزبان شما باشم و بعد از 37 سال کار روان درمانی، مشاوره زناشویی و خانواده و کار با کودکان، نوجوانان و بزرگسالان، حدود بیش از 17 ساله که در کار مغز درمانی، نوروساینس، نیورو اینتگریشن تراپی هم تخصص خودم رو گرفتم و فکر میکنم جزو یک گروه متخصص خیلی سپیشلی هستیم ما در مرکز مایند تراپی سنتر، که در واقع کار روان درمانی رو با کار مغز درمانی ادغام کردیم و مغز درمانی حلقه گم شده کار روان درمانی و به طور کلی بهداشت روان هست، و این به خاطر دستگاه های پیشرفته، تکنولوژی جدید و دانش زیادیه که برای اولین بار از مغز انسان داریم. و امروز میدونیم که تمام سلول های مغز از وقتی که به دنیا میایم تا وقتی که میمیریم دائما در حال اتصال جدید، رشد جدید، به وجود آوردن سلول های جدید هست. و این عقیده‌ای که فکر می‌کردیم سلول‌ها ثابت هستند، استاتیک هستند و هیچ نوع کمکی نمیشه به سلول‌ها، به خصوص بعد از 18 سالگی کرد، کاملاً اشتباه بوده. و علت این که امروز ما در مرکز مایند تراپی سنتر موفق هستیم اینه که به جای این که علائم یک مشکلات و بیماری رو چه از نظر احساسی، فکری، رفتاری، خواب، چاقی و لاغری، مشکلات ADD، ADHD، اسپرگر، آتیزم، سکیزوفرنیا، OCD، بایپولار، همینطور میتونم براتون لیست مشکلات کتابهای روانشناسی رو از A تا Z بگم. و ما تا موقعی که نمیدونستیم سلولهای مغز با توجهی که بهشون میتونیم بدیم دوباره سازی میشن و روابط بیوشیمی مغز رو هم از طریق تست ادرار در لابراتوار غیر شیمیایی میتونیم اندازه بگیریم و میتونیم بفهمیم مسئله ارث و مشکلاتی که باهاش یک بچه به دنیا میاد به چه دلیلی هست، امروز دیگه احتیاجی نداریم که وایسیم، مریض شیم، علائم بیماری ببینیم و بعد بر اساس هر کدوم از علائم دکترها یک داروی شیمیایی رو به ما بدن. اگر نمیخوابیم دکترها یک فرمول در واقع شیمیایی اعتیادی رو به ما بدن که به جای اینکه بخوابیم بیهوش بشیم، و اگر که استراب داریم با داروهایی که از مشتقات تریاک و غیره هست
به ما دارویی رو بدن که احساس کنیم برای چند ساعتی دلشوره نداریم. نحوهی که امروز با پیشرفت زمان، با پیشرفت الکترونیکس و با پیشرفت علم مغزشناسی و نیوروساینس به شما، به مغز شما و بچه های شما نگاه میکنیم، در واقع یکی از بهترین خبرهایی که من به شما عزیزان میدم و این همین کار رو هم برای مشکلات جسمی در مرکز انجام میدیم و تمام مشکلات فعالیت ارگانهای بدن و علل اون رو با تست های مخصوص اکستلا ترانسفورمیشن، تست های بسیار ساده چک میکنیم و در واقع قبل از اینی که داروی فشار خون و داروی کلسترول و داروی لاغری و داروهای مختلف رو برای مشکلات مختلف جسمیتون رو هم احتیاج داشته باشین، ما در مرکزمون با علم پریونتیتیو مدیسن، پیشگیری، با فانکشنال مدیسن، ناتروپاتیک مدیسن و ویت لاس و وزن کم کردن صحیح برای اینی که اینفلامیشن و تورم بره تخصص داریم. تلفن استودیو 323-512-7264 هست. اگر سوالی دارین در هر موردی میتونین تماس بگیرین و تلفن مرکز ما 310-286-1480 هست. وبسایت من هم mindtherapycenter.com هست و باز هم تلفن تماس با من 310-286-1480 هست. من برنامه رو یک مقداری امروز در مطبم زیاد میبینم و خطراتی که مغز بچه های ما و واقعا مشکلات روانی، روحی، رفتاری، احساسی، حافظه و اعتیادی پیدا کردن، یعنی استفاده زیاد از تبلت ها آنلاین و به طور کلی الکترونیکس آنلاین میخوام با شما صحبت بکنم و بی نهایت دلنگرانم، نه فقط برای بچه هامون، برای ما بزرگ سالان هم نگرانم و امروز ما در مرکزمون بالاترین تعدادی کنم مشکلات بچه هایی هستش که در خطر، واقعا در خطر مشکلات رفتاری و روانی هستن و دیگه به مشکلات اعتیادی رسیده و این آنلاین، یوتیوب، تیک تاک، اینستاگرام و به طور کلی با این همه ساعت آنلاین و چسبیده به الکترونیکس بودن، متاسفانه ما داریم خودمون و بچه هامون رو به خطرهای زیادی از نظر مغزی، رفتاری، جسمی و روحی میرسونیم و نه تنها اون، احتمال انواع سرطان ها من فکر میکنم بیشتر شده به خاطر این همه الکترومگنتیک فیلدی که در کنار ما هست و امروز من دلم میخواد با شما راجبش حرف بزنم. اگرم دوست دارین از شرایط خودتون یا اگه سوالی دارین با کمال میل به استودیو زنگ میزنین. هفته پیش جز چندین بچه و تینیجری که من در مطبم به خاطر اعتیاد به آنلاین و به تبلت ها و تلفن ها می دیدم، دختر 11 ساله ای رو به صورت امرجنسی دیدم که باور کنین وقتی که به مرکز آمد احساس کردم که این بچه یک گوستی، یه روحی، یه چیزی دیده، دچار یک ترس بی نهایت زیاد و وحشت بود، مشکلات شدید خواب داشت و دائم نایتمر و خوابای وحشت کابوس میدید، دچار افسردگی و غمگینی شدید بود، تمرکز حواسش رو از دست داده بود، ترس از اجتماع پیدا کرده بود و ترس از خوردن غذا و قورت دادن غذا که نکنه چک کنه و بمیره
و حمله های استرابی یا پنیک اتک گرفته بود. این دختر که بسیار باهوش، بسیار خوشگل، با آیکیو بالا و بسیار هنرمند، نقاش، رقصنده بی نهایت عالی و دانشجوی خیلی خوبی بود و خانواده بسیار با سرپرست داره، شروع کرد برای من توضیح بده که چرا حالش بده. اولش به من گفتش که من خیلی خیلی حالم بده، دارم میمیرم. و بعد گفتش که من این اپ تیک تاک رو دارم و روی این تیک تاک فکر میکنم مریض شدم. تیک تاک اپیه که شما برای یه دقیقه هر تکون و هر ادا و اصولی و هر کار جالبی رو که بلدین انجام میدین روی این سکرین و ضبط میشه و برای همه پخش میشه. بیننده خیلی زیاد داره، ولی متاسفانه این دختر میگفتش که وقتی که تیک تاک برنامه های رقصش رو گذاشته، بچه ها شروع کردن بولیش کردن، دست یکی کرده بودن و شروع کردن به جای لایک کردن اون آن لایکش کنن، بهش حرف بد بزنن، فوش بدن، تهدیدش کنن، مسخرش کردن که خیلی بد میرقصه، هک کردن، بهش گفتن زشته و تحقیرش کردن و تمسخرش کردن. این تیک تاک با اینی که به خاطر اینکه سرپرست درستی نداره، هر کسی در هر سنی میتونه این عکس‌ها رو بذاره و هر کسی در هر سنی میتونه لایک کنه و دنبال روی دوست بچه‌های شما باشه و در واقع ببینین دنیا به کجا رسیده و چقدر من متاسفم که بچه‌های ما و خود ما منتظریم که از طریق چند تا لایک گرفتن تصمیم بگیریم که چقدر محبوبیم، چقدر خوبیم و این لایک های دروغی از غریبه ها باعث خوشحالی ما و ترشح دوپامین، هپی هورمون ها و در واقع ریورد اعتیادی مغز ما شده. بازی دیگه هم این بچه که در واقع پدر و مادر فکر میکردن خیلی هم سختگیرن و سرپرستی میکنن انجام میده که اسمش هست Adopt Me Roblox. این Roblox چندین نوع برنامه است که این بچه ها در یک فضای مجازی دروغی شروع میکنن، پول میدن، پوینت میگیرن و یه خانه میسازن. این خانه رو فرنیش میکنن، مبلمان توش میذارن، اسباب اساسیه میذارن. یادتون باشه اینا همه دروغیه، وجود نداره. بعد شروع میکنن حیوانات مختلف خیالی رو میخرن، اداپت میکنن، برای این حیوانات اسمای عجیب و غریب میذارن، بعد دوستای خیالی پیدا میکنن و باید هر چقدر بیشتر روی این روبلاکس باشن که بتونن پوینت و ریورد بگیرن. و اگر که این بچه 11 ساله رو نگاه بکنین، زار میزد که من حیوانایی که گرفتم چون گربم توشه همه منو دارن مسخره میکنن که گربه مال آدمای گدا و بدبخته و زار زار گریه میکرد. دو تا بچه‌م اداپت کرده بوده روی این فضای مجازی احمقانه که این بچه‌ها رو افراد دیگه میتونن وقتی خونه نیستین بیان و بدزدن. حیوانات و بچه‌ها و اسبابا رو میتونن بدزدن و بچه‌های اینو هم دزدیده بودن. من واقعا وقتی که اینو برای شما میگم هنوز خودم متاثرم و در حیرتم که این بازی‌ها چقدر عمق پیدا کرده که این بچه‌ها به خاطر صدمه احساسی و روانی در درجه اول و ترس‌ها و استرس‌ها و لایک نگرفتن‌ها و در نتیجه کمبود هورمون‌های خوشحالی مغز در خطر عدم رشد
سلول‌های مغز در این دورانی که کودکی و نوجوانی سرنوشت ساز اتصال صحیح این سلول‌ها به جلوی پیشانی تا 18 یا 20 سالگیه، برای اینکه از همه نظرهای رشدی روانی، جسمی، فیزیکی، یادگیری، احساسی، اجتماعی ما بتونیم به یک نقطه درستی برای روبرو شدن با مشکلات دنیا و حل مشکل و مسئولیت پذیری برابری کنیم. تحقیقات ما نشون میده که از هر 10 بچه‌ای هم که روی آنلاین فعالیت و بازی میکنه، 7 نفر از طریق پردیترها، افراد وحشتناک منحرفی که سعی میکنن با بچه‌های ما دوست شن، ادای همسن و سال بودنشون رو درارن، خطر هستش که این بچه‌ها رو بشناسن، آدرسشون رو پیدا بکنن و باهاشون دوست شن و به راه بد برن. تحقیقات دیگه روی تینیجرها، روی 500,000 تینیجر بین کلاس 8 تا 12 انجام شد و نشون داد که هر چقدر بچه‌های ما و نوجوانان ما زیادتر روی الکترونیکس هستند، خطر افسردگی، اعتیاد، افکار سویسایدل و خودکشی در این بچه‌ها میتونه رفته رفته بیشتر بشه. در واقع تحقیقاتی که من به شما میگم یه مقدار خیلی زیادشو اینجا ما از طریق نقشه برداری از مغز بچه‌های که میان پلوی ما و افراد بزرگسالی که ساعت‌های زیادی روی سوشل میدیا و روی الکترونیکس هستن انجام دادیم و متاسفانه امروز با این اوضاع کووید 19 بچه‌ها تمام مدت روی الکترونیکس هستن، یک مقداریش برای درس خوندن هاست و بقیهش برای باز هم یا درس خوندن یا تفریحه. انواع و اقسام مشکلاتی که امروز ما در مرکزمون از طریق نقشه برداری، تست ادراک و نورو انتگریشن تراپی کمک میکنیم که دوباره سازی بشه، معالجه افسردگی، اضطراب، تیک های عصبی، ترس های شدید و فوبیا، عدم توانایی تفکر، تمرکز و حافظه خوب و اون کریتیکال تینکینگ یا شعور درست برای فکر کردن، پانیک اتک، مشکلات خواب، تغذیه بد، عدم اعتماد به نفس، استفاده از مواد مخدر، الکل، مواد اسپشمامی و غیره. مشکلات و رفتار غیر عادی رو توشون میبینیم که ادای این رقصهای روی تیک تاک یا کارهایی که افراد انجام میدن در اونها درونی میشه و دیگه حالت نرمال رو توی حرکاتشون نمیبینیم و یا حرکات و درسهای اشتباه جنسی رو یاد گرفتن و انجام میدن. نمره و درس پایین، کلافن، قصد خودکشی ممکنه داشته باشن، خشم و خشونت زیاد میبینیم، مود هیچ کدوم از این بچه ها درست نیست، یه سری بچه لوس، غیر اعتماد، غیر از خودشون حس اعتماد ندارن. رشد هوشی ما بستگی به انواع کارهایی داره که در روز انجام میدیم و متاسفانه میبینیم که بچه هامون به یک ایست احساسی رسیدن، درک احساس خودشون و دیگران رو ندارن. اعتیاد به الکترونیکس امروز مسئله جدیه که ما با نقشه برداری میتونیم بفهمیم که چقدر این بچه تعادل و توانایی رشد این سلول ها رو از دست داده و همینطور با اون تست ادرار میتونیم بفهمیم که از لحاظ بیوشیمی
اعتیاد چقدر به هورمون‌های لازم خوب اعتیادی مغز خودمون صدمه زده و بعد با چند جلسه نیورو فیدبک، نوردرمانی، موزیک درمانی، اون نورو لایت و نورو موشن ما میتونیم دوباره این سیستم فعالیت و ساختمان مغزی رو درست بکنیم. برگردیم بریم آگهی ها رو گوش کنیم، برگردیم با ما باشین. دوستان عزیز فیسبوکی من، پری پیروز عزیز، سودی اشراقی عزیز، ما فریدیان، افسانه یزدانی، ملینا نجات، سیمین توکلی، نسرین صرافیان عزیز، نیما تمدنی، شری شفای عزیزم، دوست عزیزم، نیلو رهبر، مندی و تناز از لندن، به همه شما و اسمای دیگه مثل نعیمه سلام عرض میکنم. خیلی امروز دلم میخواد که در رابطه با این وسایل آنلاین الکترونیکس که همه ما رو گیر و گرفتار کرده بهتون بگم که چقدر تاثیر منفی روی مغز ما میذاره و چقدر از روی مود ما، روی سلامتی احساسی ما و جسمی ما داره اثر میذاره و چقدر امروز متاسفانه میبینم که مغز در حال رشد بچه های ما اصلا نحوه فعالیت و ساختمان سازیش داره تغییر میکنه. یعنی فکر بکنین که ما اگر بچه ها و ساعات استفاده از اون رو و واقعا کنترل اون رو بتونیم سرپرستی کنیم، نمیدونم چه بلایی سر تعلیم و تربیت و توانایی ما برای رسیدن به بچه هامون و به طور کلی قانونگذاری پیدا کرده. ولی امروز من تصمیم دارم که آنچه که به نظرم میاد عملیه پیشنهاد بکنم که افراد انجام بدن. استر عزیز، استر گبای، خوش آمدین به برنامه. ما امروز راجع به خطرات آنلاین داریم صحبت میکنیم، گرفتاری هایی که هم به خاطر این الکترومگنتیک فیلد ایجاد میشه و احتمال انواع مریضی ها، سرطان ها رو ایجاد میکنه و هم اعتیادی که متاسفانه همه پیدا کردن به این الکترونیکس و این اعتیاد داره خطرات زیادی از لحاظ روانی و جسمی برای ما ایجاد میکنه. من فکر کردم که چون مبحث مهمی هستش با شما نیلوی عزیز به من میگه که ای کاش که این برنامه ها به انگلیسی بود که تینیجرها میفهمیدن. متاسفانه نیلو جان این برنامه و این برنامه‌ای که من از رادیو میخرم برنامه رادیو ایرانه و در نتیجه من مجبورم که به فارسی برنامه رو بذارم، ولی آنلاین روی یوتیوب برنامه های به انگلیسی هم هست و بعدم من دارم فکر میکنم که یه برنامه هایی رو به انگلیسی اصلا ضبط بکنم و روی یوتیوب بذارم که بقیه هم استفاده کنن. ممنونم از این خواستت. و زیبای ثابتی عزیزم، هنرمندی که قشنگترین مغازه جواهر، کیف، کفش و شال و سایر وسایل زینتی رو داره. زیبا جان به زوری دارم میام ازت خرید کریسمس بکنم. رومینای عزیز، رومینا صمیمی، خوش آمدین به برنامه. من فکر کردم ممکنه وقت نشه برای اینکه راجع به چند تا مسئله‌ای که روی اینترنت من میبینم به شما بگم و بعد بقیه مسئله آنلاین و خطرهای مغزیشو به شما با دوستان تکرار میکنم. روی اینترنت بچه های ما به خصوص از میتونم بگم که 12-13 سالگی در خطر زیادی هستن
اگر که درست سرپرستی نشن. خطر اول اینه که اگر اینترنت شما پرنتال کنترل نداشته باشه و شما سایت هایی که بچه ها میرن رو شما نتونین تریس کنین، کوداشون رو نداشته باشین، این سایت ها میتونه اطلاعات یکباره ناجوری رو به بچه ها بده. این سایت های پورن، خشن، جنسی، آشنایی با افراد غریبه و کارهایی که میتونن خدای نکرده اشتباهی باش برخورد کنن خیلی احتمالش بالاست و اون خطرات و اون احتمالات رو من مرتب در مطبم میبینم. بهروز پرهامی خوش آمدین. یکی از خطرهایی که چند وقت پیش دیدم اینه که 3 تا بچه رو آوردن که توی اتاق پدرشون اتفاقا زیر 10 سال بودن و اشتباهی XXX روی کامپیوترش زدن و رفتن به سایت های جنسی بسیار واقعا شدید و این بچه ها تراما دیدن و مادر و پدرها این آوردن پلوی من برای اینکه بهشون کمک کنم تراما و بعدم در روان درمانی حالا که همه چیز رو دیده بودن مجبور بودیم راجبش حرف بزنیم. خطر دومی که هست اینه که بچه ها اگه کردیت کارت پدر و مادر هم داشته باشن داروها و اجناسی رو میتونن بخرن. من چند وقت پیش پسری بود که یه گان خریده بود و متاسفانه برادرش رو اشتباهی کشته بود و بعد قشنگ این گان توی یک باکس به دست پدر و مادر رسید، پدر و مادرم اینو به بچهشون تحویل دادن نادانسته و بعد یه بچه دیگه بود که با دانش با آگاهی پدر و مادر یک ماشروم فلاور مخصوص از چاینا خریده بود $5 خورده ای، گفته بود این برای اینه که من پروتئین مثل پروتئین میمونه ماسل سازی میکنه و متاسفانه وقتی که اینو خورد به کما رفت و چون مخفی کرده بود از پدر و مادرش که چی خورده در بیمارستان به دادش نتونستن برسن. یادتون باشه من دارم راجع به خطرات یک وضع آنلاین صحبت میکنم و این معنیش این نیستش که بچه های ما خطرناک روی آنلاین و کامپیوتر باشن. نه، این آنلاین و کامپیوتر واقعا معجزه است و من هر روز چیزای جدید یاد میگیرم، ولی سرپرستی نکردن از بچه ها، ترسیدن از اینی که تریسشون کنین، کوداشون رو بدونین مشکل ماست و همینطور قانون اینی که چند ساعت میتونن روی الکترونیکس باشن. خطر سوم مسلماً عادت و اعتیادی که دارن میکنن به این ویدیوها، به این راش گرفتنی که از بازیها میگیرن و انواع مشکلات استرس و ADD و کلافگی و استراب و افسردگی و بقیهش رو که الان دارم میگم به وجود میارن. باید مواظب باشین که بچه ها چه میکنن و چقدر کار انجام میدن و با کی حرف میزنن و کجا میرن روی این اینترنت. یکی دیگه اینه که وقتی که بچه ها چیز میز میخرن اطلاعات خودشون رو گاهی به این فروشنده ها میدن، کلاهبرداری میشه، بچه آزاری میشه، آدرس پیدا میکنن. باید مواظب باشین که بچه ها اطلاعات خصوصی رو ندن و بعدم آشنایی با افراد غریبه خطر اینو داره که بچه های موقعی با اینا دیت میشنوین، دیت میذارن یا آنلاین با این افراد مریض. مثال زیاد دارم، یه دفعه دیگه براتون میزنم. و خطر ششم اینه که یادگیری های اشتباه میکنن و بچه هایی میشن که رفتارشون مریض میشه و دیگه اون بچه های نرمال ما بچه خانواده نخواهند بود. بله بله. پیتر های، لاف یو. اومد بهتون میگم. اوکی عزیزم. پیتر های، آی هوپ آل ایز ویل. دوستان عزیزم اگه سوال دیگه ای دارین برای من همیشه میتونین ایمیل کنین. با هم برمیگردیم راجع به خطرات استفاده زیاد از الکترونیکس و آنلاین و این سکرین ها با شما صحبت میکنم. آماده؟ مرسی فرشاد جان. بفرمایید.
شنوندگان عزیز برنامه زندگی بهتر، دکتر ناناز پیرنیا هستم و در قسمت دوم برنامه خودم امروز در رابطه با مشکلاتی که از نظر مغزی و در نتیجه روانی، روحی، رفتاری، اجتماعی، مشکلات اعتیاد و جسمی به خاطر استفاده زیاد و طولانی از الکترونیکس آنلاین صورت میگیره با شما صحبت میکنم. امروز میدونیم که مسلماً وسایل الکترونیکی ما، تلفن‌های هوشمند ما، تمام گیم‌ها، تمام آنلاین سوشل میدیا چقدر هم میتونه جالب، دلپذیر باشه. این زوم‌ها ما رو به هم نزدیک نگه می‌داره و من هیچ مشکلی با استفاده، با یادگیری، با کیف کردن از روی الکترونیکس ندارم. مشکل من و هدف من اینه که به شما بگم به عنوان یک روان و مغز درمانگر امروز میبینم که بچه‌های ما ساعات و بزرگ‌ها استفاده از الکترونیکشون دو برابر شده و امروز آن اوریج بچه‌ها بین 5 تا 11 ساعت به یک نوعی روی وسایل الکترونیکشون هستن و متاسفانه تحقیقات ما امروز نشون میده از 5 ساعت به بالا روزی تمام ریسک و خطر افسردگی، اعتیاد، افکار آشفته، مود بد، درس نخوندن، تنبلی، بی‌حوصلگی، عدم داشتن رشد جلوی پیشانی برای کریتیکال تینکینگ و برای انسان بودن و ربات نبودن و اجتماعی بودن، توانایی تکلم با افراد خانواده و دوستان و همینطور میتونم بهتون ادامه بدم مشکلاتی که از نظر استرابی و تشویشی ایجاد کرده. امروز وقتی که من بچه ها رو و بزرگ ها رو نقشه برداری از مغز میکنم شاهد تروماتیک برین اینجری هستم، یعنی نقشه برداری مغز نشون میده که اون رابطه نرمالی که از لحاظ ساختمان سازی و فعالیت سلول ها و ترشح خوب سلول های هپی ما، دوپامین ما باید ایجاد بشه وجود نداره. بچه ای هم که اومده بود پلو من اجازه داشت روی یوتیوب فیلم های مختلف رو ببینه و کلیپ هایی که دیده بود متاسفانه از چوکینگ بود. چند تا کلیپ دیده بود که بچه ها و بزرگ ها غذا تو گلوشون گیر میکنه و میمیرن و این کلیپ ها چند تاش من که نگاه کردم در واقع دروغی و یه کمی اگزاجره بود و نشون میداد بچه ها مثلا یه چوسفیل خوردن، یه پاپکورن خوردن و خفه شدن. از اون روز به بعد این بچه ترس از قورت دادن، ترس از غذا رو توی دهانش گذاشتن هم پیدا کرده بود و ما امروز میبینیم که بچه های ما، حتی نوجوانان، جوانان و کودکان ما، من بچه های بیبی هایی رو میبینم که میذارنشون جلوی این سکرین ها و وقتی که این سکرین رو میگیرن بچه گریه میکنه. علتش هم اینه که این الکترومگنتیک فیلد یک نور جادویی هم به ما میرسونه و باعث میشه که هیچ چیز دیگه ای رفته رفته برای ما مهم نباشه. من حرفی با الکترونیکس و استفاده اون ندارم، ولی عزیزان من اگر میبینین بچه ها اعتیاد پیدا کردن، اگر میبینین اگر تلفن رو از دستشون بگیرین چارچنگولی میمونن و نمیتونن هیچ کار دیگه ای انجام بدن، اگر گریه میکنن وقتی که قانون میذارین بیان پشت سر میز شام و چند ساعتی با هم باشین و یه فیلم فامیلی ببینین، اگه قرار جایی برین که نمیان، اگر ساعات زیادی تو اتاقشون هستن و اگر شما وارد میشین سکرین رو قطع میکنن که نبینین چه خبره، اگر که با این تلفن‌هاشون میخوابن و بیدار میشن و درسشون نمرشون پایینه و حوصله کار ندارن و اگر میبینین به شما دروغ میگن و معلوم نیست که چه کار میکنن،
علامت اینه که باید بیاری نشون به مرکز ما و ما بلا فاصله با طریق نقشه برداری میفهمیم که کجا این اتصال ها بین سلول ها به خاطر رشد احساسی، فکری، روانی و جسمی و رفتاری و اجتماعی به هم ریخته. اختلالات زیادی که شما میبینین چه از لحاظ جسمی و چه از لحاظ رشدی. والدین، زنگ خطر رو من به شما دادم. توانایی فکر کردن، یادگیری و انسان بودن، سلامت روان داشتن و اجتماعی بودن ما رو به خاطر چندین ساعت استفاده زیاد از این الکترونیکس اجازه ندین که این در واقع آنلاین و این سکرین ها از شما بگیرن. والدین سرپرست باشین، کنترل کنین 100%. اپ ها رو، اپ کنترل پرونتینگ رو داشته باشین. دو تاش که من دوست دارم، یکی بارک اپ هست BARK و یکی هم اسپکتر پرو 6.0 هست. بچه های شما اگه زیر 18 سال کودشون رو به شما نمیدن و شما کنترل ندارین، میتونین که تلفن هاشون رو و تمام الکترونیکسشون رو به عنوان پنالتی ازشون بگیرین. عدم همکاری اونها پنالتی لازم داره. اگر چیزی رو ندارن قایم بکنن، چه دلیلی داره که شما نتونین ببینین اونا چه کار میکنن؟ در کنارش من به شما پیشنهاد میکنم که انواع ورزش ها، هابی ها، با هم بودن ها، صحبت کردن ها بشون در رابطه با مسائل اجتماعی، مسائل پول، بانک، واقعیت های زندگی، تفریح، سلامت، دیدن طبیعت، راه رفتن روی ماسه ها، مسائل احساسی، مسئولیت تو خانواده بهشون بدین. هر کدوم باید چور داشته باشن و به خاطر اون پول یا توکن بگیرن و ساعتهای استفاده از الکترونیکس، موقعی که شام میخورین، موقعی که تو اتاق خوابشون میرن، همه چیز دیگه قطعه و تا روز بعد. وقتی که امروز متاسفانه از روی زوم باید درس بخونن، به هیچ وجه الکترونیکس در کنارشون جواب دادن صحبت دوستاشون و تکست کردن مطرح نباشه. اگر میبینین بچه شما یا خود شما حالت به صورت خیلی شدیدی احساس میکنین که مودتون، انرژیتون، توانایی های ذهنیتون، حافظتون، اگر میبینین دست درد گرفتین، چش درد گرفتین، اگه میبینین که حالتون خوب نیست یا حال بچه ها خوب نیست، به مرکز ما 310-286-1480 زنگ بزنین. ما با اون نقشه برداری ساده با چند جلسه نیورو انتگریشن تراپی که مثل فیزیکال تراپی مغزه 100% برین رو دوباره سازی میکنیم. و یادتون باشه اگرم حالتون خوبه، برای اینی که مغز رو به اپتیمایز کنین و جوون نگه دارین، هم من گارانتی میکنم 6 جلسه این گیم های ما و این نور درمانی و حرکت درمانی این مغز رو به اون اپتیمیزیشن و به اون بهترین رابطه خودش میرسونه. من دلم نمیخواد شما بترسین امروز وسائل از بچه ها بگیرین. من دلم میخواد که با عقل، با شعور و با سرپرستی و با توانایی و با کنترل اجازه بدین بچه های شما روی الکترونیکس باشن. بچه 11 ساله‌ای که میبینین از طریق چند تا فیلم یوتیوب، بازی تیک تاک و بازی روبلاکس اینقدر مریض شده که واقعا الان هفته 3 روز پلوی منه به خاطر این همه تراما و ترس که روی برین و روی جسمش اثر کرده، هم پدر و مادرش مواظب بودن ولی نمیدونستن که چقدر داره صدمه میخوره. این صدمه های احساسی
باعث این شده که ما ببینیم سلول های مغزمون به یک حالت دیجیتال هروئین رسیده. یعنی ما امروز میبینیم که صدمه‌ای که روی مغز در حال رشد بچه ها و مغز بزرگ سال ها میخوره درست مثل صدمه‌ای که مواد مخدر مثل هروئین روی مغز ما میذاره. و ما امروز برای درمان دیجیتال ادیکشن هروئین واقعا به شما و به بچه ها کمک میکنیم و امروز American Psychological Association اسم گذاشته و به عنوان یکی از مشکلات روانی در کتاب های DSM ما کد براش گذاشتن که به عنوان دیجیتال ادیکشن بهش نگاه میکنیم. قانون هاتون رو داشته باشین. متاسفانه 55% خانه ها تلویزیون دائم روشنه، دستگاه های الکترونیکس دائم به راه، 68% والدین قانون برای الکترونیکس ندارن و 65% بچه ها و تینیجر ها جلوی الکترونیکس و تیوی و یا در اتاق خودشون بدون اینی که فامیلی لایف باشه شام و غذاشون رو میخورن. 20% والدین فقط پرنتال کنترل دارن و 12% بچه هامون فقط 12% بچه هامون مسئولیتی یا کاری رو بهشون در خانه محول میشه. بقیه بچه ها بچه های لوس، اوور ایندالجد، در واقع خیلی میخوان و خیلی کم میدن به پدر و مادر، از عشق و محبت گرفته تا توجه تا کمک. ما در مرکزمون 310-286-1480 هم جلسات رفتار درمانی میگذاریم، هم کاگنیتیو بیهیویر تراپی میکنیم که بچه ها و جوون ها و بزرگ سال هایی که حالت ادیکشن دارن و مشکلات ادیکشن رو در مغز و روابطشون و در فعالیت هاشون میبینیم دوباره سازی بشه. دستگاه هایی مثل الفاستیم و برین تپینگ رو به شما میتونیم بدیم برای اینکه مغز بالانس بشه، استراب ها و افسردگی بره، حافظه 30% بالا بره و اگر طولانی الفاستیم رو بذارین خواب عمیق ایجاد میکنه و برای بچه های ما خواب عمیق بی نهایت لازمه. به من اگر زنگ بزنین تمام این اطلاعات رو میدم و بعد هم بهتون کمک میکنم که توازن کامل جسمی و بدنی رو داشته باشین برای اینکه نه تنها خطرات مثل اعتیاد، استراب، افسردگی، حافظه و مشکلات مود و احساسات و غیره و مشکلات وزن و یادگیری کسی نداشته باشه، بلکه بتونیم جلوی این خطری که این آنلاین و این اکسپوژر زیاد برای ما ایجاد کرده بگیریم. طبق آخرین تحقیقاتی که ما کردیم همه ما از نظر اینتلکت و هوشی، از نظر اجتماعی، احساسی، رفتاری، تنهایی، روابط افراد خانواده، هیچ کدوم اتصال درستی رو امروز و توازن درستی رو روی سلول‌های مغزمون و مواد بیوشیمی مغز خودمون نداریم. در واقع این به نظر میاد که این الکترونیکس، تلفن‌های دستیمون، اینستاگراممون، فیسبوکمون، همه چیزایی که از این طریق میگیریم مدار اصلی لذت بخشی در مغز ما، احساس خوشحالی کردن ما و تأمین حال روحی ما شده. و فکر میکنم امروزه به خاطر
خونه ماندن ها و به خاطر مدرسه نرفتن بچه هامون و به خاطر استرس زیادترمون و عدم توانایی بودن با افراد، مهمونی رفتن، سینما رفتن، غذا خوردن در بیرون و خلاصه دیدن و سفر و غیره در این ایام که نزدیک عید ماست بیش از پیش داریم صدمه میبینیم از تکیه‌ای که میکنیم به مسئله آنلاین. تمام این برنامه ها روی یوتیوب شما میتونین دنبال بکنین و میتونین شیرش کنین و میتونین یه ترجمه مختصریشو به بچه ها و نوجوان هاتون بدین. من امروز در فامیلی تراپی خانواده ها میان پلوم برای اینی که در رابطه با مشکلاتی که در خانواده هست، به خصوص این مشکلاتی که برای عدم توانایی کنترل بچه ها هست، امروز به والدین کمک میکنم. جلسه خوبی رو با هم میذاریم. خیلی هم در این جلسه ها بچه ها شروع میکنن، اوپن آپ میکنن، با من حرف میزنن، اگر مشکلی هم دارن یواشکی به من میگن و من میتونم بهشون کمک بکنم. این دنیای بی حساب و بی سر و سامان بدون پلیس اینترنتی که داریم از طریق خود ما و کنترلی که به بچه هامون یاد میدیم واقعا میتونه کمک بشه. و من یکی از مسائلی هم که میخواستم در آخر برنامه به شما بگم اینه که شما اگر که احساس میکنین که مشکلی وجود داره و اگر احساس میکنین یک سری علائم اولیه از لحاظ فیزیکی یا از لحاظ روانی، مثل همین خانومی که دختر 11 سالش رو به مجردی که دید مشکلی داره و بمبارد شده اوورد پلوی من. علت این که میگم مغز درمانی و چک کردن بیوشیمی روابط نوروترانسمیترهای مغز حلقه گمشده کار ماست اینه که خیلی راحت و خیلی ساده ما وقتی که تشخیص درست رو بدیم میتونیم مغز رو دوباره سازی کنیم، فعالیت نمره خوبش رو برگردونیم و کمک کنیم که بچه هامون یک سری اوتلت های خوب، متوازن، متنوع و خوشحال باشن از اینی که با ما هم هستن و خوشحال باشن از آنچه که دارن. موقعش رسیده که با کنترل، با سرپرستی و بعدم شاید یک ساعت مشاوره با من کمک بکنیم که یک نوع نرمالسی و یک نوع قانون طبیعی تری رو برای زندگی، نحوه خوشحالی، نحوه تغذیه، نحوه خواب، نحوه زیست خودمون به خودمون برگردونیم. من باز هم در این مورد با شما صحبت میکنم و اگر سوالی دارین شماره تماس 310-286-1480 هست. تا من نزدیک داریم میشیم به سال نو، برای همه شما عزیزانم یک یک سالی رو 100% بهتر از سال 2020 آرزو میکنم. مواظب هم باشین، به هم عشق بدین، به هم توجه مخصوص بدین و مواظب مغز همه باشین. تا برنامه آینده، روز و روزگار شما خوش. فرشاد جان دست درد نکنه. تشکر، خیلی ممنون، مرسی، روزتون بخیر. استر عزیز، تارا، سوزی خاتمی عزیزم، واقعا بهت افتخار میکنیم، خوشحالم با ما هستی. خسرو، دکتر خسرو صبح، هم دانشگاهی من که بهترین قالی فروشی، قالی شویی
واقعا فکر میکنم تخصصی که دکتر صبحه داره در کار خودش حرفه‌ایه. عزیزانم مواظب خودتون باشین. فرشید عزیز، به امید برنامه آینده، روز و روزگار خوش.